خود ادامه می‌دهیم. بر اساس این سیاست ما پشتیبان جدی صلح و تفاهم و همزیستی و همکاری بین‌المللی و مدافع تصمیمات سازمان ملل متحد هستیم و نقش فعال خویش را در راه نیل و هدف خلق صلاح بین‌المللی کامل و عمومی ایفا می‌کنیم. ولی در این حال تا هنگامی که این هدف دور از دسترس ماست و تا هنگامی که وسیله و دستگاه مطمئنی برای تضمین صلح و امنیت بین‌المللی وجود نداشته باشد، به تقویت نظامی خود ادامه خواهیم داد و کمترین قصوری را در این مورد جایز نخواهیم شمرد. در امر دفاع از مصالح ملی و منطقه‌ای و جهانی به پیشنهاد ما این طرح که خاورمیانه منطقه‌ای عاری از سلاح‌های هسته‌ای اعلام شود مورد تأیید سازمان ملل متحد قرار گرفت. شاهنشاه بدین گونه بیانات خویش را پایان می‌دهند. اکنون که سال تازه‌ای در حیات مجلسین ایران آغاز می‌شود، با قدردانی از روح میهن‌پرستی و تفاهمی که نمایندگان مجلسین در دوره اجلاسیه گذشته در همکاری با دولت در امر بررسی و اصلاح و تصویب قوانین ابراز داشتند، توفیق همگی را در دوره اجلاسیه کنونی در حسن انجام وظایف و مسئولیت‌های خطیری که به عهده دارند خواستار.